حکم اعدام محمد علی طاهری صادر شد. خبرگزاری قوه قضاییه که چندی پیش حکم اعدام بنیانگذار عرفان حلقه را تکذیب کرده بود، هفته گذشته آن را تایید کرد. محمد علی طاهری در اردیبهشت 1390 به اتهام توهین به مقدسات، مداخله غیرقانونی در امور پزشکی و درمان بیماران، ارتکاب فعل حرام و رابطه نامشروع، استفاده غیرمجاز از عناوین علمی و ضاله بودن کتب و آثار به 5 سال حبس، 74 ضرب شلاق و 900 میلیون تومان جریمه نقدی محکوم شده بود. پرونده محمد علی طاهری بار دیگر در سال 1393 به دادگاه فرستاده شد و این بار جرم او فساد فی الارض بود و با استناد به ماده 286 قانون مجازات اسلامی حکم اعدام برای او صادر شده است. البته به گفته غلام حسین محسنی اژه‌ای، سخنگوی قوه قضاییه، این حکم هنوز قطعی نیست. کانون نویسندگان ایران در بیانیه‌ای خواهان لغو فوری حکم اعدام محمد علی طاهری شده است. در این بیانیه آمده است: اعدام عقیدتی نمونه روشنی از نقض مطلق حقوق انسانی افراد است، جایی که داشتن عقیده متفاوت با ایدئولوژی رسمی حاکمیت و تبلیغ آن افساد و فلعرض تلقی و دلیل صدور حکم اعدام انسان‌ها می‌شود، از آزادی و ارزش جان آدمی خبری نیست. کانون نویسندگان در خاتمه خواهان لغو حکم اعدام محمد علی طاهری و آزادی فوری او و تمام زندانیان سیاسی و عقیدتی شده است. زید رعدالحسین، کمیسر عالی حقوق بشر سازمان ملل، روز چهارشنبه با انتشار بیانیه‌ای از صدور حکم اعدام برای محمد علی طاهری، بنیانگذار عرفان حلقه، به شدت انتقاد کرد. کمیسر عالی حقوق بشر میگوید: آقای طاهری روز یکشنبه به اتهام افساد و فلعرض از طریق منحرف کردن افراد به اعدام محکوم شده است. وی از مقامات ایران خواست اتهامات علیه آقای طاهری را لغو کرده و وی را بدون قید و شرط آزاد کنند. هواداران بنیانگذار حلقه عرفان در اعتراض به این حکم چهارشنبه در تهران و اصفهان تجمعاتی برگزار کردند که با واکنش نیروهای انتظامی مواجه شد. شماری از شرکت کنندگان در این دو تجمع بازداشت شدند. صابر شربتی در نزاعی در زندان رجای شهر کشته شد. بنا به گزارشاتی که به سازمان حقوق بشر ایران رسیده است، صابر شربتی در یک نزاع جمعی در بند 10 سالن 36 زندان رجای شهر کرج به قتل رسید. صابر شربتی به اتهام قتل یک راننده تاکسی در مرداد ماه سال 1384 بازداشت و به اعدام محکوم شد. از آن رو که وی در زمان ارتکاب جرم زیر 18 سال سن داشت، دادگاه با تجدید دادرسی وی موافقت کرده بود و قرار بود طبق آیین دادرسی کیفری جدید به زندان محکوم شود. با وجود اینکه صابر شربتی جزء زندانیان کم سن و سال محسوب می شد، مسئولان زندان وی را به یکی از خطرناکترین بندهای رجای شهر که به بند اشرار موسوم است انتقال داده بودند. بندی که زندانیان بزرگسال نگاه کاملا جنسی به جوانان داشته و همین امر باعث بروز درگیری های شدید در بین زندانیان می شود. 6 محیطبان محکوم به قصاص آزاد شدند. معصومه ابتکار اعلام کرد که از 8 محیطبانی که به حکم قصاص در زندان بودند، 6 نفر آزاد شدند و فعالیت برای آزادی 2 محیطبان دیگر هم ادامه دارد. کاندیدای ریاست جمهوری آمریکا قول حذف مجازات اعدام را داد. مارتین آمالی، یکی از کاندیدهای انتخابات ریاست جمهوری آمریکا که قرار است در سال 2016 برگزار شود، اعلام کرد که در صورت راه یافتن به کاخ سفید، طرح حذف مجازات اعدام را به کنگره خواهد فرستاد. آمالی در سال 2013 زمانی که فرماندار مریلند بود، مجازات اعدام را در این ایالت حذف کرد. او در کتابی اعدام را اقدامی نژادپرستانه خواند که تأثیری در پیشگیری از ارتکاب به جرم ندارد. اعدام یک نوجوان در پاکستان. به رغم درخواست‌های جهانی، شفقت حسین، شهروند پاکستانی که در 14 سالگی مرتکب قتل شده بود، بامداد سه‌شنبه در زندانی در کراچی به دار آویخته شد. شفقت حسین که 10 سال گذشته را در زندان به سر می‌برد، متهم بود که در سال 2004 یک کودک را کشته است. از دسامبر گذشته که پاکستان اجرای حکم اعدام را از سر گرفت، تا کنون 180 تن در این کشور به دار آویخته شدند. داعش 2000 نفر را در موسل اعدام کرد. به گفته مقامات اقلیم کردستان عراق، دولت اسلامی و داعش در 2 هفته گذشته 2000 نفر را در شهر موسل تیرباران کرده است. همین منابع می‌افزایند اعدام شدگان که داعشی‌ها نام‌های آنان را بر سردر مرکز پلیس محله سومر قرار داده‌اند،
همگی از مأمورین پلیس، نظامیان و اعضای کمیته انتخاباتی این شهر بودند.